تیتر اول امشب: فلوریدا، پنسیلوانیا و ایالت‌های مردد دیگر میدان آخرین نبردهای ترامپ و بایدن 2 هفته مانده به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. اقتصاد ایران در سراشیبی سقوط. گزارش صندوق بین‌المللی پول از وضعیت مالی نگران کننده ایران. و نوکیا به دنبال راه اندازی شبکه موبایل در کره ماه. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 14 روز مونده به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. 2 رقیب اصلی یعنی بایدن و ترامپ در حال سفر برای جلب آرای بیشتر، به خصوص در ایالت‌های مرددند. تا ساعتی دیگه دونالد ترامپ راهی ایالت کلیدی پنسیلوانیا میشه. امشب مفصل به اهمیت این ایالت در انتخابات 13 آبان ماه میپردازیم. قرار دومین و آخرین مناظره انتخاباتی هم پس فردا در نشویل تنسی برگزار بشه که اتفاقا ما همون رو زنده پخش میکنیم. در طول برنامه گروهی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی میکنن. اول از همه بریم به فلوریدا، یکی دیگر از اون ایالت‌های مردد و کلیدی. بهار خدابنده از میامی با ماست. بهار، فلوریدا شاید در واقع منعکس کننده کل آمریکا باشه، چون همه جور آدمی از طیف‌های مختلف سیاسی اونجا هست و ایالت مردد هست. آخرین وضعیت روی زمین چطوره؟ فردا همونطور که خودت گفتی تو 2 هفته آینده چشم‌های کل کشور به فلوریدا و دو تا ایالت دیگه چرخشی خواهد بود. فلوریدا یکی از مهمترین ایالت هاست، به این علت که 29 تا رأی الکتورال داره که تعدادش بالا هست و برای همین هم رقابت هر دو تا کاندیدات شدیداً بالاست. هفته پیش هر جفتشون اینجا سر زدن، هر جفتشون با مردم صحبت کردن و دارن سعی میکنن که اختلاف بسیار کمی که در فلوریدا در نظرسنجی ها وجود داره رو به طرف خودشون بچرخونن. در حال حاضر نظرسنجی نشون میده که جو بایدن 3.4% در فلوریدا جلوتره، اما نظرسنجی ها قبلا هم نشون میداده که هیلاری کلینتون جلوتره. منتها دیدیم که نتیجه انتخابات به راحتی ممکنه که با این نظرسنجی ها متفاوت باشه. رأی گیری زود هنگام از دیروز آغاز شده، هنوز آمار دقیق نداریم، ولی میدونیم که صف‌های بلندم صندوق‌های رأی کشیده شده بوده و میدونیم که تعداد بالایی اینطور که از ظاهر شهر به نظر میاد توی این انتخابات تا این لحظه شرکت کردن. همونطور که خودت گفتی از دسته‌های سیاسی مختلف اینجا از همه گروه‌ها در واقع هستن و بنابراین اختلافات و در واقع بحث سر انتخابات بسیار زیاده. همشون چشم دوختن به مناظره‌ای که قرار روز پنجشنبه اتفاق بیفته. من آخرین های مناظره هم بهت بگم که در روند مناظره این بار ما خواهیم دید که دکمه میوت اضافه شده، به این مفهوم که وقتی یکی از کاندیداها در 2 دقیقه‌ای که فرصت داره از خودش دفاع کنه و به سوالی جواب بده داره صحبت میکنه، میکروفون کاندید دیگه خاموش خواهد بود و بنابراین احتمالاً در مناظره این بار ما بیشتر از نقشه‌ها و برنامه‌های هر کدوم از این کاندیداها با خبر خواهیم شد و احتمالاً بعد از اون میتونیم بیشتر ببینیم که چقدر در نظرسنجی‌ها اثر خواهد گذاشت. ممنونم از تو بهار خدابنده در میامی فلوریدا. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای غفوری، همکارم به وضعیت فلوریدا اشاره کرد. یکی دیگر از اون ایالت‌های کلیدی که آقای ترامپ حدود 5 ساعت دیگه به اونجا سفر خواهد کرد پنسیلوانیا است. از وضعیت در اونجا به ما بگو. ببین، ما هفته پیش در مورد فلوریدا صحبت کردیم که ماستین بود، به حتما باید ببره آقای ترامپ که انتخابات ببره. برای آقای بایدن پنسیلوانیا ماستینه، یعنی حتما باید ببره و اونم دلیل داره. به چه دلیل؟ اگر انتخابات نقشه انتخابات مثل سال گذشته، سال 2016 باشه و فلوریدا رو ترامپ ببره، از اون 3 تا ایالت بالایی میشیگان، ویسکانسین و پنسیلوانیا آقای بایدن احتیاج داره که هر 3 تا رو ببره که رئیس جمهور بشه. احتمال بردنش تو میشیگان و ویسکانسین بیشتره، اما اگر پنسیلوانیا رو ببازه 20 تا رأی الکتورالش از دست میده و انتخابات رو خواهد باخت. به خاطر پنسیلوانیا خیلی براش مهمه. تو پنسیلوانیا در انتخابات سال 2016 تفاوت آرای بین هیلاری و آقای ترامپ در نظرسنجی حدود 3.7-8% بود. در نهایت انتخابات آقای ترامپ برد با کمتر از 1% اختلاف. خب نشون میده که با اینکه نظرسنجی‌ها بودن این مقدار خطایی داشتن. الان اوریج نظرسنجی‌ها امروز حدود بالای 6%، حدود 6.5% تفاوت بین این دو نفر، 44.2 برای آقای ترامپ و 50.6 برای آقای بایدن. به خاطر این احتمالش بالاتر. اما اگر پنسیلوانیا رو هم بایدن ببازه، ایالت بعدی که میاد توی بازی ایالت آریزوناه. چرا؟ توی 232 تا رأی الکترال هیلاری کلینتون داشت تا 2016. اگر نقشه انتخابات مثل همون باشه، ویسکانسین رو ببره میشه 242، میشیگان رو ببره میشه 258
11 تا رای کم داره برای اینکه به 270 برسه، به 269 برسه. اون 11 تا رو ممکن از آریزونا به دست بیاره. اون موقع میشن 269 به 269. اگه نقشه انتخابات مثل سال 2016 باشه میشن برابر انتخابات مجلس نمایندگان. به خاطر این بعد از اون 2 تا ایالت دیگه میاد تو بازی، دیستریکت 2 نبراسکا و دیستریکت 2 مین. هر دو رو خانم کلینتون باخت، یعنی آقای ترامپ در انتخابات گذشته باخت. هر دو تا الان توی مین تقریبا خیلی با هم برابرن، توی نبراسکا یه مقدار آقای بایدن بالاتره. به خاطر اگر نقشه اونجوری باشه مین و نبراسکا نبره، میشه 269 مجلس نمایندگان احتمالاً آقای ترامپ انتخاب میشه. اگر هر کدوم از اونها رو ببره آقای بایدن با 270 268 و 271 267 انتخابات خواهد. ممنونم از شما. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. همونطور که آقای غفوری اشاره کرد ایالت پنسیلوانیا بسیار حیاتی است. امشب در کدام آمریکا هم میریم به سراغ همین ایالت، یکی دیگه از اون ایالت‌هایی که ترامپ و بایدن با چنگ و دندون برای تصاحب 20 رأی الکترالش با هم می‌جنگن. چهار سال پیش درست همین موقع‌ها این وضعیت نظرسنجی در ایالت پنسیلوانیا بود. احتمال برد هیلاری کلینتون 88% و احتمال برد ترامپ حدود 11% بود. دموکرات‌ها تقریبا مطمئن بودن ایالت مستطیلی پنسیلوانیا مال خودشونه. اما چرا اینطوری فکر می‌کردن؟ اول اینکه توی انتخابات 92، 96، 2000، 2004، 2008 و 2012 دموکرات‌ها پنسیلوانیا رو برده بودن. و دوم اینکه سال قبلش همین موقع‌ها نه تنها نظرسنجی ایالت پنسیلوانیا کلینتون رو برنده میدونست، بلکه نظرسنجی در سطح ملی هم نشون میداد ترامپ تقریباً 10% از هیلاری کلینتون عقبه. اما ترامپ محاسبات دموکرات‌ها رو به هم زد و فقط با 44,000 تا رأی بیشتر پنسیلوانیا رو برد، یعنی با اختلاف کمتر از 1%. حالا میفهمیم که چرا بردن این ایالت هم برای ترامپ و هم برای بایدن کاملاً حیاتیه. این ایالت شمالی با حدود 13 میلیون نفر پنجمین ایالت پرجمعیت آمریکاست و شاید مهمتر از اون این که 81% جمعیت پنسیلوانیا رو سفیدپوستا تشکیل میدن و بعد از اونها با 11% سیاه‌پوستا هستن. ترامپ خیلی مطمئن گفته اگر این ایالت رو نبره حتما تقلب صورت گرفته. حالا چرا اینو میگه؟ چون به خاطر ویروس کرونا تقریبا 2/3 رای دهنده ها درخواست رای پستی دادن و ترامپ هم خیلی به رأی پستی اعتمادی نداره. جالب اینجاست که ویروس کرونا اتفاقاً توی پنسیلوانیا میتونه تعیین کننده باشه. این نقشه ویروس کرونا توی کل ایالات متحده آمریکاست. هرچی قرمزتر وضعیت کرونا بدتر. واقعیت اینه که پنسیلوانیا تا امروز با 8562 مرگ در اثر کرونا در رتبه 11 از 50 تا ایالت آمریکا قرار داره. این هم نظرسنجی قبل و بعد از مناظره اول. هم قبل و هم بعد از مناظره همونطور که می‌بینید کرونا بعد از اقتصاد دومین مسئله مهم برای مردم پنسیلوانیا بوده. نظرسنجی‌ها نشون داده که 52% مردم این ایالت اصلا موافق عملکرد ترامپ در مبارزه با کرونا نبودند. و اگر همه اینها رو بذاریم کنار آخرین نظرسنجی‌ها در پنسیلوانیا، می‌بینیم که درست شبیه 4 سال پیش که ترامپ از کلینتون عقب بود، اینجا هم ترامپ حدود 6% از بایدن عقبه. حالا فقط 14 روز به انتخابات مونده و باید نشست و دید آیا تاریخ برخلاف نظرسنجی‌ها دوباره تکرار میشه یا نه. باز هم در پنسیلوانیا دیوان عالی آمریکا تقاضای جمهوری خواهان برای اعمال محدودیت زمانی در شمارش آرای پستی در این ایالت رو رد کرده. بنابراین توی این ایالت آرایی که به صورت پستی ارسال شده تا 3 روز بعد از انتخابات هم شمرده میشه. این در حالیه که همین حالا حدود 900,000 نفر از رای دهنده ها رایشون رو پستی ارسال کردن. همکارم آرش علایی از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، به نظر میاد همون اندازه که رقابت‌های انتخاباتی و رایدهی مهم هست، سالن‌های دادگاه‌های آمریکا هم در نتیجه این انتخابات تأثیر خواهند داشت. و درست قبل از انتخابات هم می‌بینیم که دو تا طرف شمشیر رو از رو واسه همدیگه بستن برای اینکه پشت سر هم دارن از همدیگه شکایت میکنن. این شکایت‌ها میره به دادگاه فدرال، دادگاه‌های پایین دست، از دادگاه پایین دست یا فرودست میرسه به دادگاه‌های عالی آمریکا مثل این کیس. دیروز هم من در برنامه شما اومدم یک کیس دیگه بود در ایالت میشیگان، شبیه این بود، به نفع جمهوری خواه رأی داده بود. این بار قضات عالی آمریکا 4-4 بودن و بنابراین رأی مساوی شد
و به نفع دموکرات ها شد. البته این چیزی که مطبوعات میگن این که رأی ها شمرده میشه، رأی های همه رأی دهندگان شمرده میشه، هم جمهوری خواهان هم دموکرات ها. بنابراین این مسئله رو خود جمهوری خواه هم گفتن که منتظر خواهند بود تا هفته آینده. اونجا جایی که خانم ایمی کنی برات، قاضی جدید دیوان عالی آمریکا که جمهوری خواه هست، کاتولیک هست و محافظه کار هست و مورد حمایت دونالد ترامپ هست، وارد دیوان عالی آمریکا میشه. اون وقت گفتن دوباره ممکن این پرونده رو به جریان بندازن. اما اشتباه نکنید، این اولین از خیلی از جنگ هایی که هست که در دادگاه های آمریکا بین دموکرات ها و جمهوری خواه بر سر انتخابات در خواهد گرفت. ممنونم از آرش علایی در واشنگتن دی سی. آرش دیگری، آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای آرامش، سال 2000 بود که فلوریدا به دادگاه کشیده شد. این بار چند ایالت کلیدی هست که اگر آقای بایدن یا ترامپ اینها رو به صورت واضح نبرن، به نظر میاد که شانس رفتن به دادگاه‌های عالی دوباره زیاد. فکر نکنم هر شبی باشه که آرش 1 و 2 و آرش حال سوم هم داشته باشیم. ببینید اتفاقی که میفته در مسئله رأیگیری، مثلا در ایالت پنسیلوانیا اول رفت دادگاه ایالتی، هرچند که مسئله قانون اساسی بود، ولی چون مسائل حقوقی و قانونی انتخاباتی مسائل ایالتی هستند، رفت در دادگاه ایالتی. خود دیوان عالی ایالت پنسیلوانیا که عملا دست دموکرات هاست، ولی خب به قضات نمیخوایم بگیم دموکرات جمهوری خواه، بگیم ایدئولوژی بیشتر لیبرال دارن. هرچند که خانم مثلا ایمی کونی برت از طرف جمهوری خواه دارد منسوب میشد، بگیم محافظه کاره، چون قضات خیلی خوششون نمیاد لیبل حزبی بهشون بزنید. در دیوان عالی پنسیلوانیا رأی به نفع دموکرات ها شد. یعنی چی؟ یعنی گفتن که اون و اینم مقداری واضح بود و هرچند که چالش های مختلف و چالش های مختلف خواهد آمد، ولی مسئله این بود شما در ایالات متحده روز انتخابات همیشه بر اساس قانون اولین سه‌شنبه ماه نوامبر. این یعنی چی؟ یعنی همون روز همه باید رأی بدن؟ نه، روز انتخابات روز آغاز رأی دادن نیست، روز پایان رأی دادنه. آیا شمارش آرا اون روز باید تموم بشه یا نه؟ اونم برمیگرده به چی؟ برمیگرده به قوانین داخلی ایالت ها. مثلا در فلوریدا در سال 2000 بزرگترین سوال این بود همه آرا شمرده نشده و بعد هم آرا دوباره باید باز شمرده بشه. اون قانون ایالتی چی میگه؟ اینجا موقعی که ایالت پنسیلوانیا سوپریم کورتش یا اون دیوان عالیش رأی داد، گفت نخیر، بعد از اینکه آرا وصول شدن، اگر تا روز آخر انتخابات یعنی 3 نوامبر اون به قول معروف آرای پستی، اون استمپی، اون مهری که روش هست رو اون روز زده باشن، یعنی مردم تا مدت به قول معروف اون مدت آخر رأی رو دادن، وقت بعد بگذاریم که این بشماره. چی شد؟ رفت در دیوان عالی کشور ایالات متحده. موقعی که شما در دیوان عالی کشور یعنی دیوان به قول معروف سوپریم کورت یک ایالتی یک تصمیم ایجاد میشه و اون ارجحیت داره، میره مستقیما به دیگه چی؟ به دیوان عالی کشور. دیوان عالی کشور الان 8 نفرن، 9 نفر نیستن. به خاطر این موقع که در اون تساوی رأی باشه، حتی یک محافظه‌کاری مثل رئیس دیوان عالی آقای جان رابرتس گفت نخیر، من با لیبرال ها رأی میدم و 3 روز اضافه اجازه بدیم که رأی بدن. موقع که رأی 4 یعنی چی؟ یعنی در دادگاه قبلی. با ما بمونید. یه موضوع حقوقی دیگه هم دارم، اینم جالبه بگم. دادگستری آمریکا علیه گوگل، غول جستجوی دنیا، به اتهام زیر پا گذاشتن قانون آنتی تراست یا ضد انحصار اقامه دعوا میکنه. آلفابت که مادر گوگل به حساب میاد، متهم شده که از قدرتش در جستجوی آنلاین و نمایش آگهی برای تنگ کردن بازار برای رقباش استفاده کرده. همچنان آرش آرامش با ما اینجا در استودیو هست. آقای آرامش، خیلی نادر هست معمولا که شرکت‌ها رو خرد بکنن به خاطر انحصارش. فکر می‌کنید این پرونده گوگل به کجا خواهد رفت؟ اول اینکه این پرونده شاید بگم که فرزندان شما یا من هم در این مورد صحبت خواهند کرد. این پرونده خیلی دراز خواهد بود. دوم من باز اون یک به قول معروف فوتنوت اخلاقی رو بدم. گوگل کلاینت سابق و کنون بوده، به خاطر همین من در موردش بعد هم از لحاظ قانونی این اخلاقی این دیسکلیمر رو یا اون به قول معروف آگاهی اخلاقی رو بدم. مسئله اینجا سال 1890 موقعی که کمپانی‌های غول آسایی مثل استاندارد اویل مال آقای راکفلر اومدن چیکار کردن؟ گفتن استاندارد اویل نبراسکا و کالیفرنیا و فلان ایالت و فلان ایالت ما میام همه رو با هم دیگه ادغام می‌کنیم، یک کمپانی غول آسا ایجاد کنیم. خود صرف مونوپولی داشتن، بازی مونوپولی رو همه کردن. هدف بازی مونوپولی چیه؟ شما خونه بخرید، نمیدونم مغازه بخرید، فلان بخرید که در اون بازی دارید می‌کنید طرف مقابل نتواند با شما رقابت بکنه. خود صرف مونوپولی غیر قانون نیست. 1890 و بعدم 2 تا قانون دیگه 1914 و یک سری قانون دیگه 1951 تصویب شد. میگه خود صرف مونوپولی داشتن یعنی انحصار داشتن غیر قانونی نیست. چی غیر قانونی؟ استفاده از انحصار برای به قول معروف بیرون انداختن رقبا یا استفاده از وسایل غیر قانونی برای ایجاد اون انحصار. الان یک تستی داریم در دادگاه فدرال. به اون تست میگن کنسومر ولفیر. یعنی چی؟ یعنی آیا یک همچین انحصاری یا شکستن یک همچین انحصاری به نفع مصرف کننده هست یا نیست. بزرگترین صنعت‌هایی که در امریکا این بهشون به قول معروف برای مردم ملموسه
ایرلاین ها و خطوط هوایی داخلی. 4 تا خط هوایی داخلی بالای 75% از بازار رو کنترل میکنن. یونایتد، امریکن، دلتا ساوت، شما ایالات متحده میخوان یک بلیط بخرید، می‌بینید که قیمت‌ها اصلا با هم رقابتی نیستن. همین به قول معروف در مورد مسائل دارویی CVS، والگرینز و ارزم به حضور شما کمپانی سوم که اسمش فراموش کردم، این 3 تا کمپانی بزرگ عملاً مکسن تمام توزیع دارو در ایالات متحده بالای 75-70% کنترل میکنن. به خاطر همین رقابت دارویی نیست. این 2-3 تا صنعت دیگه هم به قول معروف چیز میشه، ولی در مجموع مسئله انحصار این هستش که این باعث بد بودن و باعث کمبود رقابت میشه. ولی بهتون میگم این یک لشکرکشی حقوقی خواهد بود، سالها طول خواهد کشید و به این راحتی هم تمام نشد. گوگل نخواهد به قول معروف اسلحه رو غلاف نخواهد کرد. ممنونم از شما آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی و حقوقدان اینجا در استودیو با ما. اجازه بدید بریم به فرانسه. تصاویر زنده داریم از تظاهرات سکوت مردم در اعتراض به آنچه که هفته پیش در این کشور اتفاق افتاد در حومه پاریس که مردی اسلامگرای افراطی یک معلم تاریخ رو با بریدن سرش کشت. امروز بازار ارز در ایران نوسان بیشتری داشت و با اینکه قیمت دلار کمی پایین اومد، ولی در اواخر عصر بار دیگه ظاهراً به دلیل تقاضای بالا قیمت دلار بالاتر رفت و به حدود 29,000 تومان رسید. مهرداد سید عسگری، کارشناس اقتصادی از اسلو با ماست. آقای سید عسگری، یک تصویری به ما بدید که امروز در ایران چه گذشت؟ امروز ما شاهد این بودیم که قیمت دلار در سامانه نیما ظاهراً و در بازار آزاد پایین اومد، اما این واقعیتش این هستش که یک بلوف بود، به نحوی که ما اگر قیمت‌های نهایی رو در سامانه نیما چک می‌کردیم تقریباً از چهارشنبه هفته گذشته تا امروز تقریباً روزی 950 تومان بالاتر اومده و این نشون دهنده این هستش که اخباری که به بازار تزریق میشه مبنی بر مثبت بودن وضعیت بازار، تزریق خدمت شما عرض کنم حواله‌های دلار نیمایی یا بازار متشکل ارزی چیزی جز یک برنامه‌ریزی سازمان یافته از طرف حکومت برای جمع کردن دلارها از سوی در بازارها نیست، به نحوی که در قیمت بالا بفروشند و در قیمت پایین خدمت شما عرض بکنم بخرند. این امر ممکنه تا 2 هفته آینده هم کماکان ادامه دار باشه، اما اون چیزی که هست بازار در ساعت پایانی خودش متوجه این امر شد و از تقریبا ساعت 11:30-12 شروع کردن مردم به خرید کردن و باعث افزایش قیمت دلار شد و این نشون دهنده این هست که تمامی اخبار مثبتی که عملا امروز در بازار عرضه شد به صورت دستکاری شده از سوی بانک مرکزی بود و بانک مرکزی این عمل رو ادامه داد برای اینکه بتونه بازار رو در تحت کنترل خودش نشون بده. ممنونم از شما مهرداد سید عسگری، کارشناس اقتصادی از اسلو با ما. بازم در مورد اقتصاد ایران در سراشیبی سقوط قرار گرفته. این نتیجه‌ایه که از آمار و ارقام و نمودارهای گزارش اخیر صندوق بین‌المللی پول که همین تازگی منتشر شده میشه گرفت. بر اساس این گزارش ایران یکی از بالاترین میزان تورم در جهان و همینطور بیکاری رو داره و ذخایر ارزیش هم به سرعت در حال تمام شدنه. این وضعیت جهان از نظر رشد تولید ناخالص داخلی که نشون میده ایران یکی از کشورهاییه که بیشترین کاهش رو داشته. حالا ببینیم صندوق بین‌المللی پول پیشبینیش از سال آینده چیه. این نمودار نشون میده که از سال 1980 یعنی همون 1358 خورشیدی، اولین سال حکومت جمهوری اسلامی تا الان، رشد واقعی تولید ناخالص داخلی چطوری بوده و توی 5 سال آینده ممکنه چطوری باشه. اگه خوب به این نمودار نگاه کنید می‌بینید که نوسان جالبی داره. در سال 1391 به پایین‌ترین میزانش بعد از سال 67 یعنی سالی که جنگ تموم شد رسیده بود. تا اینجا آمار مربوط به تولید ناخالص داخلی رو دیدیم، اما بدهی ایران تقریبا نزدیک به نیمی از کل تولید ناخالص داخلیشه، یعنی 45.4%. اگه به این نمودار نگاه کنیم، بدهی ایران در سالهای قبل خیلی کمتر بوده که نشون میده تحریم‌های آمریکا روی صادرات نفت و درآمدهاش تاثیر زیادی گذاشته. حالا بیاین یه نگاهی هم بندازیم به وضعیت تورم. ایران بعد از زیمبابوه و سودان که سالها درگیر جنگ داخلی بودن و لبنان که عملاً دولتی نداره و سورینام و ونزوئلا بدترین وضع رو تو دنیا داره و بالاخره اینم نمودار میزان بیکاریه که حالا به 12% رسیده. ایران یکی از بالاترین میزان بیکاری جهان رو داره و صندوق بین‌المللی پول پیش بینی میکنه که در سالهای آینده این رقم بیشتر هم بشه. فریدون خاون، اقتصاددان از پاریس با ماست. آقای خاون، این گزارش صندوق بین‌المللی پول رو که نگاه میکنیم خیلی تصویر سیاهی به ما میده از وضعیت اقتصادی ایران. کاملا. ببینید شما به نرخ رشد اشاره کردین، گفتین ایران نرخ رشدش منهای 5% پیش بینی کرده صندوق.
این رو هم باید توضیح داد که البته خیلی از کشورها به خاطر کرونا نرخ رشد منفی دارند، ولی تفاوت ایران با بقیه این است که نرخ رشد ایران سال گذشته 2019 هم منفی منهای 6.5 بوده، سال 2018 هم منفی منهای 5.7 بوده. در مجموع اقتصاد ایران به شدت کوچک شده در طی دهه گذشته و آقای روحانی کاخ ریاست جمهوری رو با یک بیلان بسیار بسیار بد در زمینه منهای 5.7%، منهای 6.5% و منهای همین 5% که برای امسال پیش بینی شده، نرخ رشد آقای روحانی منفی و آقای روحانی از لحاظ اقتصادی یک بیلان بسیار بسیار بد از خودش به جا میذاره. ممنونم از شما فریدون خاون، اقتصاددان از پاریس با ما. امروز در فرودگاه بنگورین در نزدیکی تل‌آویو میزبان اولین مهمان‌های رسمیش از امارات بود. یک هیئت بلندپایه شامل وزرای اقتصاد و دارایی امارات به اسرائیل سفر کردند تا راه رو برای باز کردن سفارت و همینطور همکاری‌های تجاری و علمی باز کنند. سازمان آزادی بخش فلسطین اما این سفر رو شرم‌آور خونده. همکارم اشکان صفایی از حیفا با ماست با جزئیات بیشتر از این سفر. بله، این سفر همونطوری که گفتی فرزاد امروز انجام شد. ساعت 12 ظهر هواپیمایی اتحاد در فرودگاه بنگوریون به زمین نشست. بنیامین نتانیاهو و گابی اشکنازی وزیر خارجه اسرائیل از هیئت اماراتی استقبال کردند. بنیامین نتانیاهو در واقع این پیمان رو دوباره ستود و گفت که ما همه فرزندان ابراهیم هستیم، یهودیان و اعراب، و باید با هم در صلح زندگی بکنیم. موضوعی که خیلی جالب بود در همون صحبت‌های اولیه این بود که نه مقامات اماراتی و نه مقامات اسرائیلی به موضوع فلسطین اصلا اشاره‌ای نکردن، حتی اسم فلسطین و فلسطینی‌ها رو هم نیاوردن. بعد از اون اینها در واقع 4 تا قرارداد اصلی بستن با هم دیگه. یک قرارداد در زمینه همکاری‌های علمی، یکی در زمینه اینکه در واقع امنیت سرمایه‌گذاری و 2 قرارداد خیلی مهمی که بسته شد، یکیش در زمینه صنعت هوانوردی بود و یکیش در زمینه ویزا. قرار هست که حداقل 28 پرواز هفتگی بین اسرائیل و فرودگاه‌های ابوظبی و دبی برقرار بشه به زودی در هفته‌های آینده و در ماه‌های آینده. و همچنین در واقع قرار شده که پیمانی بسته شد که ویزا برای در واقع لغو بشه، شرط ویزا برای سفر به این 2 کشور برای شهروندانشون. باید گفت که این اولین بار هست که کشور اسرائیل با یک کشور عربی در واقع میاد و ویزا رو برای شهروندان اون کشور عربی لغو میکنه. نه فقط کشورهای عربی، بلکه حتی ترکیه که اولین کشور اسلامی بوده که اسرائیل رو در واقع به رسمیت شناخته، هم شهروندانش برای اومدن به اسرائیل باید ویزا بگیرن و حتی الان چند سال ویزای توریستی هم به اونها داده نمیشه، که این موضوع نشون میده که اسرائیل هم از لحاظ امنیتی قرار هست با امارات همکاری داشته باشه و همین که اسرائیل اطمینان داره که شهروندان اماراتی نمیخوان برای خرابکاری به اسرائیل بیان. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما از حیفا در اسرائیل. خب الان دیگه زیر زمین و روی هوا هم میشه از تلفن همراه استفاده کرد، ولی خبر خوب این که اگه روزی گذرتون به ماه بیفته میتونید با موبایلتون با دوست و آشناتون تلفنی حرف بزنید و یا ارتباط تصویری داشته باشید، چون نوکیا داره نسل 4 تلفن‌های همراه رو برای ماه میسازه و اگر 2-3 سال دیگه برید ماه احتمالاً میتونید از اونجا برنامه تیتر اول رو هم زنده با موبایلتون ببینید. محمود تجلیمر، مهندس مخابرات و پژوهشگر اینترنت از کلن آلمان با ماست. آقای تجلیمر، نوکیا به نظر از زمین دیگه ناامید شده، داره میره به سراغ ماه. نوکیا از زمین ناامید نشده، ولی به هر حال این هم یک پروژه بسیار بسیار جذاب و جدید از نظر تکنولوژی. یکم بیشتر توضیح میدید که دقیقاً پروژه نوکیا به چه شکلی است؟ بله، ببینید در واقع شبکه‌ای که اینجا میخوان درست بکنن که اساساً بر اساس LTE در واقع هم 4G گذاشتن، برای این هستش که ایستگاه‌ها یا دستگاه‌هایی که ناسا میخواد نصب بکنه با همدیگه ارتباط اطلاعاتی داشته باشن. مثلا فرض کنیم ما در ایران هم به هر حال اینها رو داریم، دستگاه متفاوتی که با همدیگه ارتباط دارن. ماشین‌ها هم خیلی از ماشین‌های جدید که الان همینجا رو سطح کره زمین راه میرن سیم کارت دارن و با همدیگه ارتباط دارن. اساس قضیه این هست که این خودروهایی که روی سطح کره ماه این ور اون ور میرن، ایستگاه‌های متفاوت، دوربین‌ها و آزمایشگاه‌های متحرک، اینها با همدیگه تبادل اطلاعاتی داشته باشن. به همین خاطر آنتن‌های خاصی رو اونجا باید نصب بکنن، مثل همین آنتن‌هایی که ما اینجا داریم، البته با توجه به شرایط
شرایط کره ماه که اونجا خب یه سری شرایط ویژه هست، مثل تغییر دمای بسیار زیاد، بسیار سرد، بسیار گرم و تشعشع‌های هسته‌ای، تشعشع‌های گرمایی که بسیار زیاد از سطح کره ما، اینا باید رعایت بشه. ولی یه همچین شبکه‌ای رو درست می‌کنن که از طریق ارتباط ماهواره‌ای هم که الان وجود داره بین کره ماه و کره زمین هم این اطلاعات میشه به زمین منتقل کرد. به این ترتیب یه شبکه اینترنت خیلی خوب در اونجا خواهیم داشت. خیلی ممنون از شما محمود تجلیمر، مهندس مخابرات و پژوهشگر اینترنت از کلن آلمان با ما. تصاویری دوباره داریم از فرانسه. تجمع سکوت کسانی هستش که در اعتراض به آنچه که روز جمعه گذشته در پاریس اتفاق افتاد به یاد معلم تاریخی که کشته شد تجمع کردند. رئیس جمهوری فرانسه امانوئل مکرون کمی پیشتر گفت که اقدامات جدی‌تری علیه گروه‌های اسلامگرا صورت خواهد گرفت و گفته که ما می‌دونیم که چه کار باید بکنیم بدون اینکه توضیح بیشتری بده. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.